غلط کردم گویی های تماشایی روحانی. در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی که شعار محوری آن آزادی بود، اما توسط شقاوت پیشه ترین دشمن آزادی یعنی خمینی دجال روبوده شد، شیخ حسن روحانی در جمع سفرا و رؤسای نمایندگی های خارجی در تهران منبر رفته و با اظهار ندامت از مواضع قبلی و چند فقره غلط کردم گویی در برابر آمریکا برآمد و با زبان وارونه خواستار گفتگو و بازگشت آمریکا شد. حسن روحانی در سخنان خود خطاب به سفرا و رؤسای نمایندگی کشورهای خارجی با وارونگویی هایی که معنای آن تخطئه سیاست های گذشته رژیم بود، خواستار بازگشت آمریکا و باز کردن باب گفتگو با آن شد. حتی آمریکا هم اگر توبه کند و از مسیر گذشته خود برگردد و محاسبه دقیق انجام دهد و در برابر مداخلات گذشتهش در ایران عذرخواهی کند، ما باز هم آماده ایم حتی با آمریکایی که سالیان دراز بر ما ظلم روا داشته است، بازگشت او و توبه او را بپذیریم. روحانی با همان فرهنگ وارونه به اروپا هم پیام کوتاه آمدن و پذیرش شروط آن را داد و در مورد راه برطرف شدن دغدغه آمریکا هم صحبت کرد و گفت: علارغم تخلف آمریکا و علارغم اینکه اروپا در اجرای تعهداتش بسیار سست بود و ناکارآمد، ما به تعهدات خود عمل کردیم. این به معنای آن است که اخلاق و تعهدات اخلاقی و سیاسی برای ملت ایران بسیار حائز اهمیت است. حتی اگر دغدغه آمریکا در این منطقه برای اسرائیل است، این هم باید بگوییم تا ملت فلسطین به سرزمین خود باز نگردند، امنیت برای این منطقه و برای سرزمین فلسطین تاریخی تضمین نخواهد شد. امنیت اگر آمریکا حتی برای اسرائیل می‌خواهد، اون زمانی امکان پذیر است که مردم فلسطین به سرزمین خود بازگردند و در یک دموکراسی و در یک آراء عمومی اون چه نظر مردم هست در اون سرزمین عمل شود. راه حل منطقه راه حل دموکراسی است. راه حل منطقه احترام به آراء مردم است. ما می توانیم با وحدت و اتحاد و یک پارچگی بدون خونریزی و بدون آنکه افراطی‌گری را در منطقه تشویق کنیم. سایر حرفهای روحانی در جهت محکم کردن همین تعهدات بود. هیچگاه ما در پی تفکر افراطی نبودیم و هر کجا که اسلام از طریق ایران وارد شد، اسلام معتدل در سطح منطقه و جهان بود و هیچگاه نه در این 40 سال و نه در دهه‌های قبل از آن قصد حمله و تجاوز به همسایگان یا کشورهای دیگر نداشتیم و هرگاه همسایگان ما از ما کمک خواستند، بدون چشم داشتی به کمک اونها شتافتیم. نه به فکر اون بودیم که کمک‌های خودمون را به ارقام و اعداد مالی در بیاوریم و حساب‌های پسنداز اونها را محاسبه کنیم. آخوند روحانی در حالی به صرف هزینه‌های نجومی که رژیم برای سرپا نگه داشتن دیکتاتور خون‌آشامی مانند بشار اسد از سفره مردم محروم ایران اشاره می‌کند
که شعار مردم و اقشار به سطوح آمده در خیابان‌ها این است که سوریه را رها کن، فکری به حال ما کن. روحانی سپس به یک فقره دیگر از قرار کردم گویی‌های خود در زمینه موشکی و اتمی گفت: شعار ما خاورمیانه آری از سلاح هستی و سلاح کشتار جمعی است. این را بیش از 40 سال است که بر آن پای فشردیم. منطقه خاورمیانه آری از سلاح هستی و سلاح‌های کشتار جمعی است.